سلام و درود. با 14 ویدیو از سری آموزش اکسل در خدمت شما هستم. در این جلسه قصد دارم فیلتر کردن داده ها رو به شما آموزش بدم در 2 سطح مبتدی و حرفه‌ای. از اونجایی که فیلتر کردن یکی از مهمترین ابزارهایی هستش که در اکسل با اون سر کار خواهیم داشت، حتما تا انتهای ویدیو با ما همراه باشید. اگر که به تازگی با اکسل آشنا شدین، من به شما پیشنهاد میکنم که ویدیوهای ما رو از ابتدا تا کنون تماشا بکنید که لینک اون رو در پلیلیست آخر ویدیو و در کپشن زیر همین ویدیو براتون قرار دادم. قبل از اینکه آموزش رو شروع بکنیم، من به شما پیشنهاد میکنم که حتما بعد از اینکه این آموزش رو تماشا کردین، اون رو تو اکسل تمرین بکنید، چون این آموزش فرار هستش و از خاطرتون میره. سلام و درود خدمت همه شما عزیزان. در این جلسه میخوام روش‌های فیلتر کردن داده رو به شما معرفی بکنم. همونطور که از اسمش مشخصه، فیلتر کردن داده به ما کمک میکنه که به اطلاعاتی که در جداول بزرگ میخوایم دسترسی پیدا کنیم با سرعت بیشتر دسترسی پیدا کنیم و در واقع فیلتر کردن دیتای ما رو، اگر مثلا چند صد هزار تا هم در یک شیت باشه، حذف نمیکنه، فقط اون دیتایی که مورد نیاز ما نیست مخفی میکنه تا دیتایی که مد نظرمون رو راحت تر بتونیم ببینیم. از اونجایی که این ابزار هم کاربرد زیادی داره، اکسل برای ما تو همون تب هوم که دم دستی تر هستش و به طور پیش‌فرض ما اون رو میبینیم، تو قسمت ادیتینگ سورت و فیلتر رو گذاشته. حالا توی قسمت‌های مختلف شما میبینید که سورت و فیلتر در کنار هم قرار گرفته، چون معمولاً نسبتا مکمل همدیگه هستم و من تو این جلسه احتمالاً دیگه به سورت نمیرسم و در جلسات بعدی به شما سورت آموزش میدم. و در واقع در تب دیتا شما اینجا هم یک بخش مجزا در قسمت سورت و فیلتر میبینید که اینا رو هم الان خدمتتون آموزش میدم. شما توی در واقع آموزش‌های قبلی با تیبل های حرفه‌ای آشنا شدین که بهتون گفتم وقتی شما یه تیبل ایجاد میکنید، خودش یکی از امکاناتی که اضافه میکنه توی این ردیف اول فیلتر رو هم براتون قرار میده. حالا ما در واقع داریم روی تیبل معمولی کار میکنیم و فیلتر رو خودمون میخوایم ایجاد بکنیم. خب الان این ستون اول ما هست که معیار فیلتر کردن ما این در واقع سطر هستش. شما اگر روی هر کدوم از این خونه ها کلیک بکنید و از همین تب هوم، حالا روی دیتا فرق نداره، روی قسمت سورت اند فیلتر رو انتخاب بکنید، کل این در واقع ستون این سطر رو برای شما انتخاب میکنه و همونطور که میبینید یک کامبو باکس، یه لیست باز شدنی براتون ایجاد میکنه که روی اون کلیک بکنید امکانات فیلتر رو برای شما نمایش میده. حالا من کنترل زد میزنم. اگر که شما به جای این کار کل اون سطر رو هم انتخاب بکنید و همون فیلتر رو بزنید، باز میبینید همین خونه هایی که مد نظر ماست رو شناسایی کرده و اونا رو براتون قابل انتخاب کرده. و من باز کنترل زد میزنم. روشی که حالا بیشتر پیشنهاد میشه، مخصوصا در جداولی که حالا همه رو شما میتونید راحت ببینید، خیلی ستون نداره، بهتر اینه که اون خونه های مد نظر خودتون انتخاب بکنید که بازم یه موقع اشتباهی تو اتوماتیک اکسل پیش نیاد و گزینه فیلتر رو بزنید. خب همونطور که میبینید همه این در واقع ستون‌های ما گزینه فیلتر رو الان داره. ما به این روش در واقع اوتو فیلتر هم میگفتیم، یعنی خودش اتوماتیک فیلتر انجام میده. یه ادوانس فیلتر هم داریم که حالا اون رو جلوتر خدمتتون عرض میکنم، برای کارهای یه مقدار حرفه‌ای تر هستش. خب اول یه نگاهی به این جدول میندازیم. نگاه کنیم، من کنترل و دکمه پایین میزنم. ما الان 5000 سطر داریم که مشخص خیلی زیاده و اگر ما بخوایم به یک سطر خاصی دسترسی پیدا کنیم برامون کار سختی خواهد بود. الان که فیلتر ما انتخاب کردیم، فرض میگیریم که مثلا ما میخوایم جنسیت رو انتخاب بکنیم و فقط مرد هامون رو بتونیم تو این لیست ببینیم. میبینید همینجوری که این پایین مشخصه، شما دو تا انتخاب دارید، زن و مرد. اگر تیکه مثلا زن رو بردارم و اوکی بکنم، اینجا فقط شما مردها رو میبینید. اگه دقت بکنید شماره سطر رو نگاه کنید، میبینید از شماره 1 شده 4، یه دفعه شده 7، شده 13 و یه حالت نیمچه جدول مانند کوچیکی این وسط قرار گرفته
یه نشون دهنده اینه که بقیه اون سطرهایی که ما نمیخواستیم هایت شده و از بین نرفته. اگه من دوباره بیام تیک زن رو بزنم دوباره همه رو شما میتونید ببینید. جایی که شما انتخابای کمی دارین، مثلا کشور هم انتخاب بکنم، ببینید تو این جدول کلا ما 3 تا کشور داریم، فرانسه و بریتیش و آمریکا، و در همچین مواردی شما شاید خیلی راحت باشه که بتونید همینجا با تیک اون چیزی که مد نظرتونه رو انتخاب بکنید. فقط قبل از اینکه بخش دیگر توضیح بدم، شما مرحله‌ای هم میتونید فیلترتون رو انجام بدید. فقط باید حتما خاطرتون باشه اگر میخواید چند تا فیلتر رو توی جدول اعمال کنید، اول از اون که گسترده تر هستش و بعد زیر مجموعه بعدیش رو به طور منطقی میخواید قرار بدین فیلتر رو انتخاب کنید. چون شما وقتی فیلتر رو انجام میدید خب یه سری سطرها رو هاید میکنه و بعدش توی اون هاید شده ها دوباره میتونید یه فیلتر دیگه بزنید و اگه این ترتیب اشتباه انجام بدید نتایج اشتباهی هم میبینید. پس اینو حتما توجه کنید. مثلا ما میخوایم بریم اول کشورهایی که فقط امریکا رو هستش برای ما نمایش بده. ببینید فقط کشور امریکا رو برد و توی مثلا امریکا حالا فقط خانوما رو این سری نشون بده که مردا رو برمی‌دارم. ببینید اینجا فقط الان ما در سطری می‌بینیم که اون خرید توی امریکا انجام شده و خریدار ما خانم بوده و حالا فرق نمی‌کنه 10 تا فیلتر دیگه توی ستونه بعدم بذارید. میگم فقط با توجه به که این فیلتر قبلا انجام دادیم امکانات بعدی هم برای شما باز میشه. که من حالا دوباره جدول رو کنترل زد میزنم به حالت قبلی برگرده. قبل که ادامه ویدیو رو ببینید، اگر که این ویدیو براتون کاربردی هستش حتما اون رو لایک بکنید تا ما متوجه بشیم. حتما ما رو سابسکرایب بکنید تا آموزش‌های بعدی رو از دست ندید و اگر سوالی داشتید حتما بعد از دیدن کل ویدیو برامون کامنت بگذارید تا در اولین فرصت به شما پاسخ بدم. ممنونم. خب من حالا توی تب دیتا قرار میگیرم که کار کردم با فیلتر رو بخش اون رو توی این بخش سورتن فیلتر اینجا هم ببینید. یکی از امکانات خوب دیگه ای که فیلتر به ما میده، شما اگر یه سری در واقع سلولاتون رنگ بندی شده باشه فیلتر رو میتونید بر اساس رنگ هم انجام بدید. حالا مثلا اینجا چون مبلغ فاکتورها بوده رنگ بندی اینجوری انجام شده، اونه که کمتر از میانگین بودن مثلا به سمت قرمز رفتن و اونه که بیشتر از میانگین فروش ها در واقع توی فاکتور انجام شده بوده به سمت سبز رنگ رفته. شما وقتی روی این کامبو کلیک میکنید میبینید وقتی خونه‌های رنگی باشه یه گزینه براتون اضافه میکنه فیلتر بای کالر که وقتی روش میاین تمام رنگ‌هایی که توی اون ستون به کار رفته برای شما اینجا نمایش داده شده. اگر مثلا من بخوام فقط رنگ قرمز رو اون که کمترین فروش‌ها رو داشتیم انتخاب بکنم، ببینید تمام بین این 5000 تا فقط همین سطرها رو آورد که اینا خیلی در واقع فروش کمی داشتیم و فاکتورشون کمتر از میانگین بوده. حالا شما وقتی میخواید یه فیلتر رو حذفش بکنید به جای اون روش حالا من کنترل زد میزدم یا میتونید رو فیلتر بیاین انتخاب کنید، نه تو بخش سورتن فیلتر یه دکمه اینجا اضافه میشه کلیر که اگر اینو کلیک کنید کل فیلترها رو برمی‌داره. بخاطر این گفتم توی این تب دم دستتون باشه و راحت تر هستین. و موضوع بعدی این که حالا ما مثلا فیلدهای در واقع مقداری که متن داخلش بود رو فیلتر کردیم. حالا اگر بخوایم سراغ فیلدهای عددی بریم، حالا مثل سن، مثل تعداد خرید، مبلغ فاکتور، اینا به چگونه هستش؟ ببینید شما سن رو وقتی میرین انتخاب میکنید، وقتی کلیک بغلش میزنم میبینید که تعداد زیادی از سنهای مختلف داریم که اگر مد نظرتون باشه دقیقاً بعضی سنا رو بخوایم بردارید نکنید تیک سلکتور رو که بردارید همشون از حالت انتخاب برمیاد. مثلا من فقط میگم 24 ساله ها رو میخوام و 28 ساله ها رو، تیک این دوتا رو میزنم و فقط همونا رو برای من انتخاب میکنه میاره. اما اگر که بخوام یه شرط خاصی بدم چطوری عمل میشه؟ شما وقتی این قسمت کلیک میکنید این نامبر فیلتر رو برای خونهایی که شناسایی کرده نامبره میاره برای شما. یک سری گزینه‌های خاص داره که انگلیسی ساده هستش و چیز خاصی نداره که سخت باشه براشون. برای اگه ایکوال باشه به طور مثال مساویه، در واقع معنی ایکوال میده دیگه. روش که کلیک بکنیم میگه این سن مساوی چی باشه. مثلا من میذارم 25 سال. اگر شما این در واقع کامبوش هم بزنید سنهایی که تو این جدول هم هست و براتون میاره، میتونید از اون انتخاب بکنید بدون که تایپ کنید.
و اینجا میبینید که اند و اور داره، میتونید دو تا شرط رو در واقع قاطی بکنید. دوباره از این زیریه یا از حالتهای بعدی فیلتر، یا دوباره مثلا همون مساوی رو من انتخاب کنم این سری بزنم همینطور مثلا 25. دو تا شرط این امکانه به شما میده دیگه. اوکی که بکنم الان با این شرطی که ما انتخاب کرده بودیم چیزی نداشت که نیاورد. حالا این یک حالتش بود برای مساوی بودن. اگر که شما روی سن کلیک بکنید تو همون نامبرها، مثلا greater than یعنی میخواد بگه بزرگتر از یک عددی، اگر شما این انتخاب بکنید دیگه بزرگتر از چه عددی باشه. مثلا من میذارم اونه که سنشون بیشتر از 25 سال هستش. حالا اندورا هم میتونست بده دیگه، من یه مدل دارم میدم نکنید فقط سنهای بیشتر از 25 بود. دوباره من کلیر میکنم. اگر شما دوباره برید تو نامبر فیلتر مثلا لستن دیگه من اینو نمیارم دیگه، مثلا همون دیگه کمتر از یک عددی. بتوین اگه بزنید بین یک عددی و بین یک عددی میشه، مثلا بین 23 سال تا بین 26 سال. اوکی میکنید فقط سنه که مد نظر ما بود آورد. دوباره کلیرش میکنم. اگر شما مثلا بزنید که تاپ 10 یعنی 10 تای بیشتر، در حالا چون اینجا سنش معنی خاصی نداره، مثلا شما اگه روی فروش تعداد خرید بخواید این کار کنید نکنیم که این تاپ 10 رو بزنید خودش داره میگه که میتونید 10 و بیشتر هم بکنید، میتونید مثلا بکنید 20 تای اول فرق نمیکنه. من اوکی میکنم. این 10 تا اینا رو به شما 10 تایی که بیشترین فروش رو میبینید سبز هم هستش دیگه، بیشترین فروش رو داشتیم برای شما میاره که این هم توی کسانی که کار مدیریتی میکنن خیلی براشون کاربرد داره. دوباره من کلیر میکنم. حالا توی همون سن مثلا میارین باز البته بازم اینم برای مبلغ فاکتور بهتره. توی مبلغ فاکتور همون نامبر که شما میارین یه ابوریج یعنی بالاتر از میانگین. اگه شما اینو بزنید تمام اونایی که میبینید سبز و زرد اینا مثلا اونایی که فروش بالاتر از میانگین کل فروش داشتیم و برای شما بود. همینطور اگه بیاین شما انتخاب بکنید برو بزنید که کمتر از میانگین هم ببینید قرمزا اینا رو براتون آورد انتخاب کرد. میگم اینا خیلی جا براتون کاربردی خواهد بود. و اگر کاستوم هم بزنید که از اسمش مشخصه دیگه، برای اون چیزی که شما مد نظر شما تو طراحی براش میکنید. مثلا همون حالتی که تو اولین مثالش برای شما آوردم اینجا انتخاب میده، میگه دو تا شرط رو میتونید با هم قاطی کنید. مثلا من شرط اول میام انتخاب میگم که مثلا حتی اینجا گزینه هم داره، مثلا شما کنید end with، مثلا اگر اون فیلداتون حالا عددی هم باشه یا هرچی به یک چیز خاصی تموم بشه میتونید انتخاب بکنید. doesn't contain شامل یک عدد یا حروفی که دارید میزنید نباشه. انواع حالت ها هست که شما حتما بعد از این جلسه خودتون بشینید اینا رو تمرین کنید تا ببینید که قلقش چجوریه و حتما توی کارهای بعدی شما در واقع از اون استفاده خواهید کرد. من is less than رو میزنم، از منو مثلا میزنم کمتر از مثلا 709,000 خورده ای مثلا. اگر اند بزنید میگم باید حواستون باشه مثلا اون مثال اول که بردیم هیچی نیورد، چون اند میگه هم بعد این بالایی برقرار بشه هم شرط پایینی، یا موقع اگه اشتباه انتخاب کنید خب مطمئنا براتون چیزی نمیاره دیگه. اما اگه اور رو بزنید با هم دیگه ترکیبش میکنه. ما گفتیم اونایی که کمتر از 709,000 تا باشن و مثلا میزنیم is greater than بیشتر از مثلا 153,000 تا، یه چیزی بین این دوتا رو برای شما انتخاب میکنه که اوکی کنم. میبینید این در واقع فروش ها رو برای شما انتخاب کرد. خب اگر که هیچ کدوم از این حالتهای قبلی که به شما آموزش دادم چیزی که مد نظر شماست رو براتون ایجاد نکرد، شما یه امکانی به نام ادوانس فیلتر هم دارید که روش کلیک کنید میبینید که یک سری گزینه براتون میاره. اولین تیکی که شما میتونید انتخاب بکنید میگه که فیلتر the list in place، یعنی شما اون فیلتری که الان بهتون میگم چجوری انجام بدین و توی همینجا روی همین جدول این پلیس در واقع همینجا اعمال میکنه، مثلا اون فیلتر قبلی که دیدین همینجا برای شما نشون میده. اما اگر شما کپی تو another location رو بزنید به جای اینکه اینجا به شما نشون میده اون شرط شما رو اعمال میکنه و میبره تو اون محلی که اینجا بهش معرفی میکنید یه کپی از دیتا رو برای شما قرار میده.
که احتمالاً شاید بعضی وقتا براتون پیش بیاد که مثلا یه چیزی رو بخواید شما نتیجهش اینجا بردارید ببرید حالا چاپ کنید یا ببرید جای دیگه ارائه کنید، این گزینه براتون خوبه. اولین گزینه این جدول میگه لیست رنج، در واقع میگه اون لیست شما، اون جدول شما، اون چیزی که مد نظر رنجش کجاست، که خودش به طور اتوماتیک اکسل شناسایی کرد اینو و اگه دقت هم بکنید زده دیگه A1 از خونه 1 از اینجا تا خونه I 5001، یعنی کل جدول ما رو درست انتخاب کرده. اگر هم نبود شما با موس میومدید انتخاب میکردید دوباره اونجایی که مد نظرتونه رو به این حالا یا با موس یا دستی میزدید که اصلاح کنه اون قسمت جدول رو برای شما انتخاب کنه. خب بحث مهمی که توی این مدل در واقع فیلتر کردن داریم ما کرایتریا رنج، میگه اون منطقه شرط شما کجاست. خب الان من به شما توضیح میدم که قضیه از چه قراره. شما ببینید قبلا میمدید اینجا رو هر خونه که میخواستین کمباشو میزدید و شرطتون رو اعمال میکردید دیگه. حالا میگه یه جدولی حالا توی یه شیت دیگه فرق نمیکنه یا همینجا شما میتونید برای خودتون طراحی کنید شرطتون رو تو اون اعمال بکنید. توصیه که من به شما میکنم اینه که اصلا شما تایپ استفاده نکنید، چون اگر که شما در تایپتون اشتباه پیش بیادش کوچکترین اشتباه یا حتی حتی اسپیس این دیگه درست عمل نمیکنه. بعد عین همون نوشتاری که شما تو جدولتون داشتین و توی لایت شرطتون بیارید. من فرض میگیرم که میخوام در واقع کشور رو فیلتر کنم. من این نکنیم کنترل در واقع C میزنم و میام اینجا کنترل V میزنم، اینو در واقع پیستش کردم. خودتون یکی از چیزی که مد نظرمونه کشوره. حالا یکی از چیزهای دیگه مثلا سن، دوباره من اینم اینجا کپی میکنم و میارم اینجا پیست میکنم. سنم در واقع ما میخوایم بهش شرط بدیم. حالا فعلا برای همین دوتا کافیه دیگه، چون روش مثل همه دیگه، بیشتر شلوغش نکنیم. حالا میگیم که توی کشور مثلا میخوایم اونایی که توی مثلا امریکا هستن انتخاب کنیم. من خونه امریکا رو انتخاب میکنم، کپی میکنم و میارم اینجا پیستش میکنم. خب این شد برای کشور. و نکته مهم اینه که برای سن، الان مثلا من اگر یه سن خاصی مد نظرم بود، همون مثلا 25 اینجا کپی میکردم میوردم اینجا و نشون بدم که ببینید چطور کار میکنه. کنترل وی، این الان نایه شرط ما شد. خب من میام اینجا دوباره همون ادوانسی که بهتون گفتم انتخاب میکنم، جدولی که درست انتخاب کرده، نایه شرط رو از اینجا کلیک میکنم، بعد با موس این ناحیه‌ای که شرط ما قرار داره انتخاب میکنم و اینجا اینتر میکنم. این الان برای ما اینجا در واقع انتخابش کرد. اگر که اوکی بزنم میبینیم تمام خونه‌هایی که در واقع امریکایی بودن و 25 سالشون بود انگار که شما با اون روش قبلی انتخاب کردین برای شما جدا کرده. باز دوباره من کلیر رو میزنم، امکان حذف میشه. نکته جالبی که وجود داره شما اینجا میتونید شرطتون رو تایپ کنید. مثلا من دیگه اینو دیلیت میزنم بزرگتر از، حتما صفحه کلیدتون باید در حالت انگلیسی باشه که تست بکنید اشتباه نشه. من میگم بزرگتر از 25 سال. خب الان چون راستچین شده این داره این شکل نشون میده. اگه شما در حالت چپچین گذاشته باشید این شرطتون رو، ببینید من اینجا میام چپچینش میکنم خب که ترتیبش رو درست نشون بده. حالا اگر که من بیام در واقع دوباره اون ادوانس رو بزنم، جدول رو انتخاب بکنیم. خب این چون قبلا انتخاب کرده بودیم، اینم این نکته بود که خوب شد دیدیم، چون قبلا روی این جدول بودیم این اشتباهی این ناحیه رو انتخاب کرد. من کنسل میکنم، روی یه جایی از این جدول کلیک میکنم، ادوانس رو میزنم، الان دوباره این جدول درست انتخاب کرد. کرایتریا هم که حالا یه بار انتخاب کرده بودیم دوباره انتخابش میکنیم. اوکی. الان میبینید تمام خونه هایی که سنشون بیشتر از 25 سال بود انتخاب کرد. یه چیزی که توی شرط ها باید حتما حواستون باشه، توی شرطی که شما تعیین میکنید هر کدوم که در یک سطر اینور به اینور قرار میگیره گزینه های بینش معنی و میده، یعنی کشور یونایتد استیتس و بالا 25 سال و حالا هر شرط دیگه که میذاشین باید تمام اینا به طور همزمان اعمال شده باشه، شرایطش وجود داشته باشه، شما اینجا بتونید نتیجه رو ببینید. اما اگر یک شرطی رو در سطر پایینیش بزنید، این سطر نسبت به این سطر معنی یا میده. مثلا همینجا من دوباره یونایتد استیتس رو انتخاب میکنم، میگیم که در واقع
این سری یونایتد استیتس باشه، گفتیم این بالای 25 سال دیگه. من میارم بخاطر اینکه فرمتش شبیه همون بشه. حالا بالای 25 سال من میذارم کوچیک‌تر از 40 سال. این شد 2 تا شرط دیگه. حالا اگر ما توی ادوانسد بزنیم، جدول بالا رو که درست انتخاب کرده، جدول پایین رو باید بیاریم بهش تعیین کنیم که کل این جدول ناحیه شرط ما هستش. اینتر رو میزنم. اوکی. حالا میبینید رفت جفت اینا رو با هم دیگه اعمال کردش. حالا ما در واقع اشتباه کرده بودیم، اون هنوز تو حالت فیلتر قبلیش مونده بود، برای همین میبینید این حالت ایجاد شده. حالا فرق نمیکنه توی آموزشی که ما می‌خواستیم بدیم این روش کار هست. خب تنها بخشی که موندهش این بود که گفتم اگر بخواید در جای دیگه خروجی بگیرین که الان اونو خدمتتون انجام میدم. خب در این مثال آخر من براتون مدل اندم که همونطور که گفتم در یک سطر معنی اند میده رو انجام میدم و همزمان برای کپی در یک قسمت دیگه. ببینید من دوباره همون سن رو دوباره اینجا کپی کردم و این سری گفتم که مثلا بزرگتر از 25 سال و این سری کوچکتر و مساوی 27 سال، یعنی میشه در واقع 26 و 27 دیگه. وقتی روی جدول کلیک میکنم ادوانسد رو بزنم، خود جدولی که درست انتخاب شده، جدولی که مقصد ما هستش رو میارم انتخاب میکنم، این قسمت هستش کرایتریای ما و اینتر میکنم و این سری میگم کپی تو انادر. میگه کجا اینو میخوای کپی کنی؟ شما هر خونه ای که انتخاب بکنید اون میشه مبدأش که اینجا به بعد برای شما خروجی رو بزنه. من این خونه رو انتخاب میکنم، میگم اینجا به بعد در واقع خروجی ما باشه و اوکی میزنم. همونطور که میبینید تمام کسایی که کشورشون در واقع یونایتد استیتس بود و سنشون بالاتر از 25 یعنی 26 و کوچکتر مساوی 27 یعنی 27 بود آورد انتخاب کرد و این عیناً جدول اون ور رو آورد برای ما این ور کپی کرد و شما میتونید از این استفاده کنید برای قسمت دیگه.